خوش اومدید به کانال مشترک مهران و امید. از این به بعد تو این کانال قراره که کلی ماشین ببینید و امروز قراره که تو این ویدیو دو تا مرسدس جی واگن جی 63 AMG رو با هم تست کنیم. و بچه‌ها ما الان توی آلمان هستیم، توی منهایم، توی نمایشگاه امید و امید جزو اولین کساییه که یه دونه جی 63 AMG فیس لیفت جدید داره. آره. حالا اگه بچه‌ها گفتن کدومشه؟ دقیقاً. من میدونم، من بگم. بگو. سمت راستی. حالا شاید شما پیش خودتون فکر کنید که این دوتا ماشین که یک شکلن، ولی فرق این دوتا ماشین نزدیک به 100,000 یوروه. و چرا با هم اینقدر فرق دارن؟ اون رو تو ویدیو امروز بهتون توضیح میدیم. امید جان چه برایمون آورده ای؟ ما دو تا جی 63 داریم. این جی جدیده. 2025 فیس لیفت. 2025 هنوز 25 که نیومده. 25 رو داریم. هنوز نیومده ولی ما واقعا داریم. 2025. آره میگن مدل 2025 بهش. این 2023 هسته. درسته؟ ولی مثلا از 2018 همین شکل بوده. این الان مدل جدیدشه. این 2024 در است ولی خب آره. چون که 2025 هم همینه میگن 2024 2025 فرقی نداره. این ماشین تو بازار یه چیزی در حدود 260,000 یورو قیمتشه. این یه چیزی در حدود مثلا 180,000 یورو. این 80-90,000 یورو اختلاف دارن این دو تا ماشین. قیمت نو دیگه. قیمت نو. بچه‌ها قیمت نو یک سال اختلاف داره. یه دونه جی 63 AMG 2024 با یه دونه 2023 قیمتش 60-70,000 تا پول یه تسلاست، یه تسلا نو. آره اون تسلایی که تو میذاری زیر پات. حالا احتمالاً بچه‌ها بگن آخه این دو تا فرقشون چیه؟ ببین مهران من به تو 60 ثانیه وقت میدم هرچی اختلاف تو الان پیدا کنی. خب آقا 60 ثانیه وقت دارم که من فرق دو تا جی کلاس 5 تا اختلاف واسم پیدا کن. یکیش این جلوه، یا کن این اینجوریه، اون اونجوریه. چه جوریه؟ خب نمیتونم توضیح بدم. سنسوراشه، این سنسورش مثلا پلاستیکش زده بیرون، اون نه. رینگاشون با هم فرق دارن. رو رینگ نوشته AMG، اونم نوشته AMG. نه همونه. خب چرا نوشته؟ کاش نمی‌نوشت. بگرد. رنگش، دیزاین این مشکیه. بچه‌ها ببین نوشته که V8 بی توربو. دیزاین این ماشین کامل سیلوره. اگزوز اون مشکیه، اگزوز این سیلوره. باریکلا. سوار ماشین که می‌خوای بشی سیلوره، اون مشکیه. دیگه چی داریم؟ لوگوهاشون بعد مشکی باشه. البته نقره مشکی میتونی خودت سفارش بدی. میتونی به بنز بگی نقره‌ای بزنی، میتونی بگی مشکی بزنی. اینو فول بلک زدن، همه چیش مشکیه. ببین یه فرقی داره که تو الان جلوش ایستادی حتی. نه، سپرش نگاه بنداز. حالا برو اون یکی رو مقایسه کن. راست میگی. اینجا فکر کنم اون یکی نداشت، نه؟ قسمتو چک کن، اینو نگاه کن، حالا برو اون ور دوباره. می‌بینی این اومده یکم بیرون؟ آره. همین دیگه 80-90,000 یورو. 80-90,000 یورو. آقا من میگم نیاید خارج اینا میکنن تو پاچه آدم. اینجا صافه، اینجا تو سپره، می‌بینی؟ بیا بابت همین 80-90,000 تا. همین الان اگه تو ایران بود قیمتش تازه به ریال بود، خب یه صفرش هم برمی‌داشتی. اینو ولی خیلی خوب دیدی چون که این واقعا یعنی اگزوزا رو از فیس لیفت بعد میتونی الان مشکی سفارش بدی. ما قبلا واسه مشتریان خودمون اینا رو مشکی می‌کردیم که الان دیگه خود بنز آفر میده. بعدش یه چند تا فرقی که داره اینه. ببین نگاه کن، اینجا ستارهش مرسدس بنز بوده قبل فیس لیفت. این دیگه لوگو خود AMG رو میزنن AMG. مثلا لوگو خود آفالتباخ هم شهریه که AMG تولید میشه. چند ساعت تا اینجا فاصله داره؟ دور نیست. خب یه فرق دیگه هم که هنوز هستش، نگاه کن اینجا. اینو گفتم نه تو اینو نشون دادی، گفتی این اینطوریه سنسور فلان، اینش فرق میکنه. ولی حتی واسه خودم که من مثلا حرفه این ماشینا رو دیل میکنم و اینا، واسه خودم هم سخت فرقش رو ببینم حقیقتش. تو داستان جی واگن رو میدونی؟ اصلا چرا این ماشین ساخته شده؟ آقا داستان مرسدس بنز جی واگن اینجوری بوده که سفارش محمد رضا پهلوی بود، تمام شد رفت. همین نه اینطوری نیست. نه ببین 1972 دولت ایران 18% سهام مرسدس رو داشته. حتی فکر کن فقط امروز 18% مرسدس چقدر ارزش داشت. واقعا خیلی. ولی خب این یه صحبت دیگه است. خب بعد خب اون موقع شاه ایران میگه من واسه ارتش خودم یه ماشین شاسی بلند میخوام من مرسدس اینا رو بسازه. درست. خب و این اوردر رو میده به مرسدس بنز که مرسدس اول میگه نه ما نمیخوایم این ماشین رو بسازیم از این حرفا. در اصل برای ارتش بوده. واسه ارتش بوده. ارتش آلمان بفروشن که ارتش آلمان گفت نه ما لازم نداریم، ولی ارتش اتریش گفت اوکی ما میخریم. و اون موقع دیگه مرسدس استارت تولید این ماشینا کرد و البته هیچ وقت دولت ایران این ماشینا رو نگرفت از مرسدس چون که انقلاب شد. نمیشه ما بریم بگیم ما میخوایم بگیم اسپوردی یه دونه شد. یه دونه چند تا سفارش داده بوده؟ نمیدونم تعدادش رو نمیدونم. بچا این زیر می‌نویسیم ولی خب بریم یه دونه شو بگیریم دیگه. آره.
آقا بریم برای مشخصات این ماشین. امید جان من از تو میپرسم تو از من بپرس. باشه. چند اسب بخار داره اون جی واگن؟ 585. این چقدر داره؟ اینم 585. دقیقاً. تفاوتش فقط ظاهری و موتورش چند داخلی لیتر بود. چند سیلندر اگه تونستی بگی؟ فکر کنم 4 باید باشه. 4 لیتر V8 بی 8 توربو. یعنی 8 سیلندر دیگه. آره V8 بی توربو 4 لیتر. بچه‌ها بی توربو معمولا موتورهای آمگ بی توربو هستش. آره. قبلا نبودن. قبلا موتوراشون 5.5 لیتر بودن، توربو نداشتن. آقا کاپوت ماشین رو ما باید بدیم بالا. پیکان برای پیکان اینجا بود. حالا بازش کن. اصلا معلوم باز نبود. کن. اینجاست. نه یه پیچه. بچه‌ها اینم از موتور ماشین و حالی که شاید سری بازش کردم آره. فکر زیر کردم من 30 ثانیه تسلا بوده. میرونم. اصلا خب، نمیدونی موتور چیه. آفرین. اصلا راستی تو اینو چرا فکر تسلا اینقدر میرونی؟ ارزونه. خب یه سوال الان ازت دارم. 100 کیلومتر با این ماشین بری شاید بعد پول بنزین بدی. بنزین این راحت 25 لیتر رو میخوره. تو آلمان لیتری 2 یورو تقریبا، بگو 50 یورو. 50 یورو بابت 100 کیلومتر. من با تسلای خودم 300 کیلومتر میرم 20 یورو پول شارژ میدم. یعنی هر به 100 خودت هم کیلومتر افتخار میکنی میگی ماشین زیر پا خب. یا کامپیوتر زیر پاته که 4 تا چرخ داره. کامپیوتر کامپیوتر زیر پاته دیگه. کامپیوتر دوربین 7 یورو کجا 5 یورو کجا. آره. بعد بیمه این گرونتره، همه چیش گرونتره. قطعاتش گرونتره، قیمتش ولی گرونتره. جستش هم یه چیز دیگه است. مهران جان ببین جی از تمام ماشینا جستش بیشتره، حتی از لامبورگینی اوروس، حتی از فراری. یکی از لوکس ترین مدل‌های ماشین مرسدس بنز. ماشین میلیونراست دیگه. بعد کوروش هم جی واگن داره. کوروش میا پلیس کوروش هم داره. حالا یه سال ازت دارم، فرق جی 500 و جی 63 ام جی چیه؟ فرقشون اینه خب چیزشون فرق میکنه، استایل ماشین فرق میکنه. با مثلا جی 500 AMG نیست، اون بنز، مرسدس بنز، این AMG. بعدش 500 ها موتورشون فرق میکنه. دیگه با فیس لیفت قدرت اسب بخارشون چقدر اختلاف داره؟ اونا فکر کنم 427 اسب بخارن فکر میکنم برای با تقریبا. حالا بچه‌ها درستش رو میذاریم پایین ولی بالای 100 اسب بخار اختلافشونه. بعدش حتی با فیس لیفت این ماشین دیگه 8 سیلندر نیستن 500 ها. قبلا یعنی اینا قبل فیس لیفت 8 سیلندر بودن، جدیداش دیگه 6 سیلندر میشن جی 500 ها که بیان. میدونستی موتورهای AMG همشون یه پلاک دارن، یه نفر همیشه مسئول یه موتوره پیش AMG. خب وان من وان انجین میگن، یعنی اونی که این موتور رو کاملا میسازه مونتاژ میکنه اسمش رو موتوره. حالا یه چیز بهت بگم، میدونستی یکی از اقوامای من نمیتونم بگم چه کارمه ولی رئیس شرکت AMG بود. دارندش نه، عالی. صاحب شرکت نه، رئیس بود. حالا من اتفاقا چند روز پیش یکی از مشتریام اینجا بود. مشتریم خودش کارش اینه که موتورهای AMG رو مونتاژ میکنه. یعنی یکی از اوناست که اسمش رو میزنن رو موتور. کجا داری دست میزنی دوباره؟ دستت کجا رفته؟ منم از اون بعد این دستامون به هم میرسن. خواستم اینو از اون بیاد بیرون. بچه‌ها دستخط آلمانی خب از دستخط دکتران بدتر. ببین مهران جان این اسمو واسم بخون ولی بدون لهجه ایرانی. بدون لهجه ایرانی. این آلمانی نیست. اسم فامیلش آلمانیه، اسم کوچیکش آلمانی است. یه بار تو بخون یه بار من میخونم. یه بار یه کسی میخونه که ایران بزرگ شده، یه بارم یه کسی میخونه که آلمان بزرگ شده. جلو وستولر. اینجا نوشته گلو وستهوفر. اخ اچ اون. آره دوباره بگو. وستهوفر. اینو خیلی بلد نیستم بگن این اوملاتو. بگو. وستهوفر. وستهوفر. نکته بعدی که من دارم میبینم بچه‌ها اینجا یه دونه تقویت کننده باید باشه که اگه ماشین تصادفی چیزی کرد به اتاق آسیب نزنه. درست دارم میگم؟ نه ولی بگو. نه این موتور رو استیبل نگه می‌داره. بچه‌ها موتور ماشین اگه بخوایم ببینیم واقعا موتورش خیلی خفنه. یکی از خفن‌ترین موتورهایی که توسط شرکت مرسدس بنز و AMG تولید میشه و خیلی باحاله. بعد سیستم کاپوتش هم خیلی باحاله. ببین دو تا جک داره، خیلی سبکه، بعد خیلی راحت باز میشه، خیلی راحت هم بس. یادت خب حالا بریم تو ماشین صرف کیلومتر دست و پا اینا بزن روش تا بسته بشه. آره بعد بشینم اینجوری با بوسا میرم. خب آقا ماشین از بیرون دیدیم. این ماشین 2024 ماشین سمت چپ مدل 2023 این فیس لیفت. گفتی از داخل چند تا تفاوت داره؟ از داخل تفاوت‌های بیشتری حتی داره. چیزی که در جا میتونی ببینی 3 تا تفاوت رو در جا میبینی. صندلی. نه صندلی‌ها زیاد فرقی نکرد. بچه‌ها این از داخلشه. نیا کنید درش اینجوریه، چرم، دکمه، بلنگو. آره دقیقاً عالی. بچه‌ها ما ماشین از بیرون دیدیم. حالا بریم داخل ماشین هم یه تست کنیم ببینیم که داخل ماشین چطوریه. اولین چیزی که میتونم بهت بگم امید اینه که ماشین خیلی بلنده. آره بشین توش، عقب بشین. میدونی چرا سقفش انقدر بلنده؟ نگاه کن این تو چقدر جا داره جای سقف. میدونی چرا؟ نه. خب این ماشین اون موقع واسه ارتش که ساخته شده یکی از شرطاش این بوده که سرباز که با کلاه میشینه تو ماشین جاش بشه، راحت بتونه بشینه بدون اینکه بخواد کلاشو در بیاره. میشه گفت کلاهبرداری نباشه.
یعنی دم شاه گرم که مثلا سفارشم که داد گفته آقا سقفش اولم که سرباز اذیت نشه، دمشون گرم. ببین من اشتباه نشستم، اول از همه ببین پله‌ای بعد رفت بالا چون که خیلی بلنده، به نظرم بعد اینجوری رفت دیگه، درسته؟ خب عالی، درسته؟ خیلی حرفه‌ای سوار شدیم. من اولین چیزی که میتونم بهت بگم خب سقفش خیلی بلنده. می‌بینی چقدر جا داری؟ واقعا خیلی بلنده. احساس می‌کنم یه کارتون خیلی بزرگه و توی کارتون نشسته، چون اصلا فرمش مربعیه یه جوری. مربع نه مستطیلی فرمش و عقبش زیاد جا نداره. نه عقبش جاش خیلی کمه، مخصوصا اینجا. برای من کافیه، ولی خب ببینید مثلا من پام بچه‌ها زیاد آزادی نداره، مثلا اگه بخوام پامو زیاد تکون بدم اذیت میشه آدم. بچه‌ها شما خودتون ببینید آقا من وقتی که اینجا نشستم اینجوری زیاد جا نیست و پای آدمم یه ذره اذیت میشه، ولی خب دریچه کولرش این پشت خیلی باحاله. اینجا آدم یه دونه دیسپلی اضافه داره، میتونید اینجا دما رو تنظیم کنید، دو تا تایپ سی دارید. راستشو میخوای اصلا رو هم رفتی جی جزء فیوریت ماشینای من نیست. جدی؟ آره من با ژستش حال میکنم با قیافه ماشین، ولی روندنش و اتاقش و اینا من زیاد دوست ندارم. میدونی من چی دوست دارم تو شاسی هلندای مرسدس بنز؟ جی ال اس. آفرین. میدونم. آره جی ال اس خیلی بهتره تا این. حالا میتونیم بگیم چرا. اوکی و عقبش بچه‌ها صندلی خنک کننده نداره، ولی جلوش 100% باید داشته باشه. سلام. تو این پشت چه رفتی این پشت من نفهمیدم. ولی ببین سانروفش فقط این جلو داره. می‌بینید؟ آره عقب پانورامیک. عقب نداره. بعد نگاه کنید بچه‌ها دقیقاً الان دیدیه که من دارم. دید من از عقب اینجوریه و این حتی اگه این بازم باشه مثلا زیاد آدم چیزی حس نمی‌کنه، چیزی نمی‌بینه. از اون پنجره نگاه کن. چه فرقی؟ حالا من دوست دارم از این نگاه کنم. شاید پول این ماشین امید بالای 200,000 یورو یه پنجره می‌ذاشیم. ما یه هتل گرفتیم پنجره داره بالاش. سانروف داره هتل. ولی بنز نیست هتل. آقا بریم ببینیم که امید تو صندلی عقب داره چیکار می‌کنه. خب امید جان داری چیکار می‌کنی این پشت؟ دارم اساس کشی میکنم، دارم جامو راحت میکنم، اینو در میارم. اتفاقا تو هم جات بشه، بیا بفهم، بیا رو برون بشین. نه راست میگه، جامون میشه دیگه. بچه‌ها بابام جیباو داشت، بعد تعداد ما زیاد بود، هر سری که مسافرت میرفتیم من تو صندوق عقب میشستم. همینطوری اوکی. نه واقعا همینجوری میشستم. من بچه بودم حال میکردم این عقب. من کی درو باز بکنم. راست میگی. اینم از دید از این پشت به سمت جلو، ولی به نظرم زیاد بلند نیست. پهنش زیاد بلند نیست. ببین بلندم هست، ارتفاعش خوبه. مثلا چمدون رو میتونی ایستاده بذاری. آره اینجا رو میگم، مثلا میگم زیاد طولانی نیست صندوقش. ولی خب اوکی، یکم نزدیک‌تر به هم میشیم. در حد 60 سانتی. امیر باز کن درو. چه گیر افتادیم. حاجی دمت گرم نجاتمون دادی. امید اومده اینو به من یاد بده که صندوقم پیش توش نشست. نمیدونم ما ایران مسافرت میرفتیم همینجوری بود. نیسان میدونی کدومه؟ آره. از اونا پشتشو برزنت میکشیدن، بعد فرش میذاشتن، پشتی میذاشتن، 20 سفر اون تو میشستن، بعد میرفتن مشهد. نه من خودم هم تو ایران تا وانت نشستم بچه که بودم. آره مثلا اینم باید همیشه دقت کنی، مثلا موقعی که ماشینو پارک میکنی، مثلا خریدی چیزی کرده باشی، این همه جا میخوای با ماشین عقبیت که بتونی درشو باز بکنی. بچا یه نکته هست واقعا من اذیت میکنه. امید بیا اینجا یه ثانیه، درو ببند لطفا. این درو میشنوید بچه‌ها؟ تو هم میشنوید؟ من فکر کردم این ماشین خرابه ولی دیدم نه اتفاقا درو باید همینطوری بزنی. بسته نشد. معمولا همیشه مثلا یه صدایی میده. چرا اینو ببند؟ یا کنید بچه‌ها بشنوید. نمیدونم میشنوید یا نه ولی مرسدس. راست میگی این صدا رو میده. اذیتت نمیکنه؟ خیلی هم بلنده. ببین دیگه اونایی که جیو دوست دارن به خاطر همینا دوستش دارن دیگه. به خاطر اینه. بعد اصلا سیستمش خیلی جالبه. سافت کلوز هم ندارن ماشینا. نه سافت کلوز هم نداره. نمیتونی هم سفارش بدی. این در به هیچ عنوان خراب نمیشه. حالا فکر نکنید. واسه خانوما خوبه که همیشه در ماشین رو میزنن. اینجوری مثلا دعوت شد اینجوری میزنن. قهر میکنه میره. بفرمایید. خب آقا بریم که داخل این ماشین چطوریه. صندلیش که خیلی خفنه، مثل همه مرسدس بنز ولی. آره. صندلیش من با اس کلاس هست دیگه. آفرین مثل اس کلاس. خوبه. واسه با کلاسانه برم. خیلی با کلاس. آره دیگه. آره. آقا آدم که اینطور میشینه وای فاصله رو ببین خیلی بالاست. بخوام بهتون بگم بچه‌ها این جلو اصلا فاصله زیادی ندارید، یه جوری صافه، چون بهتون گفتم ماشین فرمش یه جوری مستطیلیه. حتی میندازیش تو اتوبان یه همچین باد میزنه رو شیشه جلو. خیلی سر و صدا داره جی. جدی؟ آره چون بلندم هست دیگه. بعد مثلا اینجا یه دونه دستگیری گذاشتن چون که ماشین آفروده، بتونی خودتو محکم بگیری، حتی راننده هم داره یه دونه. اینطوری. آره دقیقاً تو درت هم داریم.
یه دستگیر خیلی بزرگ اینجا هم داره. البته فکر کنم همه ماشینا اینجا یه دستگیر رو داشته باشن. ماشین آره راست میگی. شاید تسلا نداشته باشه ولی اون داره. بچه‌ها فرمونش خیلی خفنه، فرمون AMG است. دیزاینش خیلی باحاله، همه چیش اوکیه. جلو خیلی جا داره. به نظر من همه چی اوکی. کاپوت جلو کامل مشخصه. جلوش خیلی خفنه. تنها چیزی که الان من خوشم نیومد اینه که دیزاین اینجاش سیلوره. چی دوست داشته باشه؟ مشکی. کربن هم مشکی کامل مشکی مثل اینجا. میشه. البته این استاندارد همیشه همینه. تو این رنگو میتونی انتخاب بکنی اینا چی باشه ولی اینو نمیتونی تغییر بدی. بعدش فرقایی که اتاق جدید داره اینه که مثلا این تاچ پد عوض شده. الان بری اون یکی رو مقایسه کنی، تاچ پد قدیمی داره، کوچیک‌تره. این الان دیگه بزرگ شده، همش تاچه. مانیتور رو می‌بینی؟ با انگشتام زوم کنم. بچه همه اینا از طریق این تاچ پد داره انجام میشه. دقیقاً همه کار میتونی روی این بکنی. بعد فرمونش فرق کرده. فرمون AMG جدیده که این فرمون تو اس کلاس هم بوده اتفاقا. اینا ولی جدیده. اس کلاس های جدید هم فرمونشون اینجوریه. اینو من دیدم. یه چیزی که حالا بگم، جی کلاس قبلی اینجوری دونه ساعت داشت، این ساعت رو نداره. دیگه برداشتن. دقیقاً اینجاش یکم فرق کرده، دکمه‌هاش یکم فرق کردن. ولی خب رو هم رفته، هنوز به نظر من همون ماشینه. دیگه به هر حال هر چقدرم که بخوان این ماشین رو تغییر بدن، خفن ترش بکنن، در واقع بعد استایل خودش رو نگه داره. جی کلاس. حتی اونی که مثلا حالا خیلی حرفه‌ای نیست، مثلا فرقی بین جی کلاس 2025 تا حتی 2015 هم نمیتونه ببینه. من قبلا نمیدونستم. بعد یه مدت فهمیدم که اونایی که جدیدن بیرونشون دور لامپشون یه دونه چی میگن، یه دونه لامپ LED هم هست. دقیقاً اینجوریه. مهران جان حالا جی روندی؟ نه. خب فکر می‌کنی مثلا باهاش برونی چه شکلیه؟ فکر می‌کنم که چون که شاسیش خیلی بلنده، دیدت خوبه و تو اتوبان همون چیزی که بهم گفتی، یکم باد اذیتت میکنه و سر صدا زیاد است. حالا بهت بگم ماشین مثل تراکتوره چی فکر می‌کنی؟ باورم نمیشه. بیا امتحان کنیم. استارت بزنیم. بذار اول اصلا من اینجا استارتشو بزنم. این الان اگه بزنم اینا باید روشن بشن. ولی صداش خیلی خفنه. صداش خیلی خفنه. اگزوزاش هم خب بغلن، میدونی عقب نیستن، بغلن. اگزوزاش خیلی شیکه. دو تا راست دو تا چپ. آره ولی اینم فقط تو AMG ها این شکلیه. یه چیزی که من خیلی دوست دارم توی AMG اینه که شما میتونید مثلا حالتهای ماشین رو الان رو کامفورته، واسه هم اینجا زده C، از اینجا تنظیم کنید. کامفورت، اسپورت. صداشو اصلا در بیاریم. اینجا میتونی اگزوز اسپورتیش کنی. اگزوز این وره. ولی این ور برای اگزوزه. این الان برای کمک فنره. میبینی چقدر خفنه؟ این همش اینجا بازی میکنه. الان میشنوید صدا رو؟ آره بچه‌ها واقعا تفاوتو دارم احساس میکنم. حالا ماشین رو بزنیم رو حالت اسپورت. خب الان بچه‌ها ماشین رو حالت اسپورته، بعد رنگش هم نارنجی شد. ولی گاز نمیدی صدا اگزوزه میره. آره دیگه بعدش 60 ثانیه اول دیگه موتور یکم آروم‌تر میشه. میدونم تسلا اینطوری نیستش، تو موتور نداره ماشین. خودت هم تسلا داری. امید گیر نده به تسلا من. خودش هم تسلا داره به خدا. بچه‌ها راستی امید از شرکت تسلا هم شکایت کرده که ویدیوش بعداً میاد. مهران جان فکر می‌کنی این ماشین چند کیلومتر راه رفته تا الان؟ این ماشین فکر کنم 2-3000 کیلومتر. 2-3000 کیلومتر؟ نگو 25 کیلومتر. هولی شیت. میشه گفت 0 کیلومتر. این ماشین از کارخونه اومده هنوز یه بارم بیرون نبوده. راست میگه. بچه‌ها 0-0-25 کیلومتر. امروز ما G63 2025 0 کیلومتر رو داریم واسه اولین بار میبریمش تو خیابون. اونم خودت نشستی واسه اولین بار یه ماشینی که کاملا جدید و فیس لیفته. ولی قبل از اینکه ببریمش تو خیابون صدای اگزوزش رو تست کنیم. بریم. ببین مثلا با ماشینای مثل لامبو اینا نمیشه مقایسه. نه. باشه اینا بهتون میگم هر باری که ما داریم گاز میدیم نگاه کنید. شاید اینجا شیکه. و اینجا هم دقیقاً کیلومتر ماشین نوشته شده که 25 کیلومتر رفته. 25 کیلومتر تکی. 25 کیلومتر. یعنی واقعا تو اولین آدمی هستی که امروز میشینه پشت این ماشین میبرتش تو خیابون. بچه از آپشن‌های دیگه این ماشین اینه که ساوند سیستمش خیلی خفنه. مدلش اسمش چی بود؟ بورمستر. بچه صدا ضبطش خیلی خفنه. رو هم رفته میشه گفت نگاه کن. داستان جیو نگاه کنی قبلا جیو انقدر از تو لاکچری نبودن که الان هستن. خب الان خیلی فرق کردن چون که مثلا یه 10-15 سال پیش دیگه مثلا تمام رپرها، هیپ هاپ، هنرپیشه‌ها شروع کردن جی سوار شن. ولی خب به این راحتی نبود که الان هستش. مثلا جی‌های قدیم خیلی بد بودن موقعی که می‌نشستی پشتشون و الان هم هنوز جی روندن مثلا مثل این نیستش که مثلا بشینی پشت اوروس یا رولز رویس کالینن یا بنتلی بنتایگا یا حتی بنز جی ال اس. یعنی خیلی فرق می‌کنه. الان بشینی پشتش خودت می‌فهمی. اوکی. حالا یه سوال دارم قبل از اینکه ما حرکت کنیم. بچه‌ها ببین من اینجا الان چند تا دکمه دارم می‌بینم. آف رود، کوکپیت. خب بعد اینجا 3، 1 و 2 هست. اینا دنده کمکه؟ دنده کمکه و می‌تونی مثلا دوچرخه عقبش به چرخه یا فقط دوچرخه جلوش به چرخه. میتونه دیفرنسیالش رو تنظیم بکنه که مثلا یه چرخه تو گل گیر بکنه یا خیلی آپشن خفنیه. البته ماشین خوبی واسه خودت، تو که هر چند وقتی بار میری قطر شما. این راست میگه. معمولا بعد یه جی بندازی زیر پا. شکست میشم. یه بار بخوام برم 2000 تا فرق با تسلا میری همیشه تا اونجا. آره. اتفاقا تونس ویدیوش هم از 2 ساعت ویدیو 2 ساعت. خب آقا بریم یه دور بزنیم با این ماشین و ببینیم که چطوریه. راویات. Try it.
آقا برو که بریم. ببین استارت که آدم میزنه اینقدر این ماشین اباحت داره که نگو. کروندم هم تنگ شد. آره فهمیدی خودش سفتش آره. میکنه. مهران جان نمیخوام فشار اضافه بهت بیارم ولی ببین الان داری ماشین رو میبری بیرون، سمت راست یه چیزی در حدود 600 700 هزار یورو پارک شده. آره. سمت چپت هم یه چیزی در حدود 1 میلیون یورو. ما الان اینجا یه SL63 یه رولز رویس ریت منصوری داریم. آره سمت چپت هم یه استن مارتین زاگاتو که خیلی کمه تو دنیا، خیلی کم ازش ساخته شده. جلوش هم یه استن مارتین DB12. یعنی اگه چپ و راست و بمالی 1 میلیون 600 700 به اضافه من خود سعی این میکنم ماشین برم راست. به اضافه خود این ماشین 2 میلیون خسارت میشن. اول راست نزنی بعد پانیک بگیری چپم بزنی. نه دیگه یه طرف. داستان راننده کامیونه رو شنیدی؟ نه فقط داستان عاطفه رو شنیدم. این راننده کامیونه بود که میگفت چیز مواظب باش. یه داستان می‌خواستم توضیح بدم. خب امین جان راست یا چپ؟ بنداز راست. حاجی 2 تا تایپ سی داره. ببین خیلی این ماشین بالاست. حالا پشت فرمونش چه حالی میده به همین چند متری کلام؟ احساس قدرت داریم. مهران به نظر تو خیلی سنگین الان نیست ماشین؟ حتی پشت فرمون رو باش میرونی یا اینا؟ چرا؟ ببین انگار کامیون سوار شدی. دقیقاً. ماشین بزرگیه، اباحت خیلی داره چون خیلی بالاست. احساس قدرت به دست میده. و احساس پولداری. آفرین. احساس پولداری هم بهت خودش دست میده. چون که مثلا به الان همه چیز دارم قشنگتر میبینم. مهران جان من نمیدونم این چیه. حالا شاید خانومام که این ویدیو رو دارن نگاه میکنن میتونن یکم کامنت بدن. من نمیدونم تو خانوما این چیه که جیو بالاتر از همه ماشینا میدونن. به نظرم اون احساس قدرته. بهشون بگی رولز رویس کالینن واسه لامبورگینی. لامبورگینی اوروس میگیرم نمیدونم میگم نه جی میخوام. من فقط جی دوست دارم. با اینکه جی از همه این ماشینا تو ارزان‌تر هم هستا. ولی یه چیزم بگم خیلی از خانم‌ها هستن که دوست دارن شوهرشون جی سوار شه. نه خودشون هم دوست دارن جی سوار شه. آره منم خیلی چیزام شوهرشون دوست داره. احساس میکنم به خاطر اون احساس قدرت است. حالا من نمیدونم مثلا دختران با کسی حال میکنن که تسلا سوار شه به نظر آره. تا این تجربه رو کردی 100%. حاجی خودش مدل ایکس داره. بار دوم که دارم تو این ویدیو میگم. بچا الان اگه بخوایم مقایسه کنیم یه آمبولانس دقیقاً سمت چپ ماست و ما دقیقاً توی سطحیم. می‌بینی بلندیمون توی سطح. نظرت چیه بریم یه همبرگر چیزی بگیریم؟ دقیقاً بچا جی واگن آره همبرگر بگیریم. همبرگر ولی رینگشو نزنی ها. بریم. ببین منم خیلی دوست دارم تست کنم ببینم این ماشینی که اینقدر بزرگه اینقدر مردم دوستش دارن توی زندگی عادی مثلا زندگی عادی یعنی چی؟ یعنی وقتی که مثلا پا میشی میخوای برید چه میدونم یه همبرگر بخوری اذیتت میکنه یا نه؟ چون که درایو اینه قسمت مکدونالدز و KFC و اینجور این آتاشخالا نه همشون خیلی کوچیکن. اتفاقا اون مکدونالدی که الان میخوام ببرمت خوراک رینگ خراب کردنه. من تا حالا خودم 3-4 دفعه با چند تا ماشین مختلف رینگامو زدم اونجا. میخواد این ماشین رو بهت بندازه. اگه خرابش کنه باید بخریشو ماشینو. چرا من ماشین با رینگ تعویض نمیخوام. ماشین 0 کیلومتر بنداز راست. الان یادت نره ماشین 0 کیلومتر بود. یعنی ددی این ماشین همیشه توئه. یارو واجد فکر واه چه ماشین نوئه. نمیدونه انگشتتم تو کاپوتش بوده. خب آقا سواری ماشین خیلی خفنه. واقعا خفنه. تسلا رو بده. حقیقتش من حال نمیکنم پشت فرمون جی. به خصوص مثلا مسافت خیلی دور بخوام برم من اصلا با جی نمیرم. دوست ندارم. تو اتوبان اذیتت میکنه. خیلی اذیتت میکنه. امید انقدر شما بعضت خوب ما دوست داریم پشت جی بمیریم. حالا بذار منو مهران چند تا ویدیو خیلی خفن بگیریم با ماشینای خیلی مختلف تو این چند وقتی که میاد واسه کامیونیتی ایرانی یکم ویدیو رو شیر بکنیم. بچا هدف ما هم همینه. ما الان کانال مشترک زدیم که دقیقاً خفن ترین ماشینا رو برای شما تست کنیم برای کامیونیتی ایرانی. آخه ما یه بار بودش یه ویدیو تو کانال خودت گرفتیم. خیلی ویو گرفتیم. بعدش دست بچه‌ها واقعا درد نکنه. چقدر کامنت مثبت از سراسر دنیا من گرفتم. یعنی همه بچه‌ها از سراسر دنیا هی کامنت میدادن چقدر خفنیم، چقدر حال کردیم باهاتون، چقدر از نمایشگاهتون خوشمون اومد و اینا. که ما هم بالاخره این تصمیم رو گرفتیم. یه زنگی بهش دادن گفتم مهران وقتشو داری حالشو داریم واسه کامیونیتی ایرانی‌ها یه چنل بسازیم. امید به من زنگ زده میگه چیکار می‌کنی چه درگیرم. میگه درگیر چی؟ میگم چه من کانال زیاد دارم اینا همش درگیرم ویدیو میدم. میگه خب اشکال نداره یکی دیگه هم اضافه میشه. میگم چی اضافه میشه؟ میگه یه کانال بزنیم. دیگه به نظر من واقعا انگیزه این چنلمون اینه که ماشینایی که واقعا مثلا خیلی کم موجودن و خیلی جالبن ما واسه کامیونیتی ایرانی به ایرانی بگیریم. حالا هرچی من ایرانیم خوب نیست ولی خب تو هستی کنارم دیگه. فارسیت هم خیلی هم خوبه. اساسی من بهتره. برو چپ. مستقیم. حالا
حالا یه سوال ازت دارم امید جان، یه نفر که این ماشین رو میخره گفتی قیمتش چقدره تو آلمان؟ 260 70 تا. 260 70 تا. ماهانه چقدر باید هزینه کنه بابت نگهداری این ماشین؟ خب ببین بیمه این ماشین یه چیزی در حدود مثلا بگو سالی بیمه کامل دیگه، فول کاسکو. آره فول کاسکو، بدنه فول بیمهش مثلا چیزی در حدود سالی 5000 یورو میشه، تقریبا ماهی 400 یورو. بعدش 125 هر 100 کیلومتر، هر 100 کیلومتر 50 یورو بگو 2000 کیلومتر که باش بری ماهی 1000 یورو پول بنزینشه فقط. خب من 40 سال دیگه اینو میخرم، 40 سالم طول میکشه هزینه‌هاشو بتونم در بیارم که بتونم راهش ببرم. مهران جان یه داستان خیلی جالبی که میتونم واسه تعریف بکنم اینه که من همین برگر کینگ رو با سوپر کاربلوندی و یه بوگاتی چند وقت 2 سال پیش اومده بودم. راست میگه. بچه‌ها امید با سوپر کاربلوندی دقیقاً همینجا اومده و نزدیک بود سوپر کاربلوندی رینگ 25000 یوروی بوگاتی رو بزنه همینجا که الان تو باید بری. حالا سوپر کاربلوندی نتونسته بزنه، جی واگن آوردی من بزنم. آره دقیقاً. بالاخره قسمت یکی بزنه. شاید این ماشین مونده رو دستم، میخوام اینجوری امروز یه کارش بکنم دیگه بخریش دیگه. بچه‌ها واقعا خیلی فضاش تنگه، نمیدونم. آره تا تهش هم باید بری، یعنی یه دور کامل باید بزنی الان. بچه‌ها بیرون رو ببینید، فضاش خیلی تنگه، باید بریم داخل. بچه‌ها مسیری که باید بره اینجا. مهران جان فقط نزنی ها. نه رینگ‌های ماشینا نزنی. از بالا نشون نمیده. باید یه بار بندازی تو دنده عقب که اکتیو بشه. اوکی خدا رو شکر که این ماشین دوربین 360 داره، یعنی از بالا نشون میده. حالا میشه با دوربین نه دیگه نه خودت نکن، میزنم به خدا میزنم. آقا مهران این چیت با دوربین 360. نه باید بیام با دوربین، نمیشه. نه آقا مهران میخواد چیت بکنه، میخواد با این بره. خب با این هر کی میتونه بره، بچه کوچیک هم میتونه. خب. نه باشه نه مشکلی نیست. بعد اینو خب. بگم که رینگ ماشین خودته، من فرق نمیکنه، خرابش کنی تو خودت باید بخری. من فقط آروم میرم. Ja, چی می‌خوریم؟ چی بخوریم؟ Einen Moment, ich gucke noch Ein mal. G-Wagen. Eine normale Hamburger, zwei normale Hamburger, Entschuldigung, zwei. Und einmal Big King XXL und Einzel. Und dann einmal Long Chicken Menü mit Ketchup bitte. Cola Light. Und einmal auch Big King Menü mit Ketchup bitte. Danke. خب الان از اینجا دوباره سخت میشه کارت. بیا بشکن مهران مثل نیسان خودمونه، بشکن. آره بشکن بیا. چپ جا داره؟ چیته خودت باید نگاه کنی دیگه. بشکن جا داری، بیا بشکن بیا جا زیاد داری. بیا نمیخوره بیا نزنی ماشینو صفر. نگاه کن نمیخوره بیا دیگه بهش کمک نکن. بچه‌ها واقعا تنگه. آقا امید تیرت خورد به سنگا. چالش هم تموم نشد. جدی؟ آره یه دور کامل باید بزنم. نه این ایزیه. نه بعدش سخت میشه. شیشه منم میشه بدی پایین منم ببینن تو ماشین. حالا فقط میخواد مردم ببیننش تو ماشین. والا ما هر روز سوار نمیشیم آقا، شما یه هر روز سوار میشی. ما سالی یه باره. دختره به من چشمک زد. یا من اسکلام اشتباه میکنم. الو. خب یه کاری کنیم واسه ویدیو الان برگشتنی بزنیم امیر بشینه پشتش. نه نوکرتم. من یه کلیه‌ام گذاشتم برای عروسی خواهرم واقعیت. یه کلیه‌ام گذاشتم داداشم. اعضای دیگه ای ندارم اهدا کنم. دانکشون. چاو. چرا دختره وقتی داشت اینو میداد به من نگاه کرد. چوز. اوکی حالا وایسا چالش تموم نشد و اتفاقا از اینجا به بعد سخت میشه. بیا من برم پایین برم بشکن بیا. ردم بچه‌ها مقصر امیدا. نگاه صاف کن چیه؟ آجی استرس دیده. جا داره بیا نمیخوره بیا. آره با جا داره. اون قدره که فکرشو میکردم امید این همه استرس سر کنکور نداشتم به خدا. چیزی رد کرد. ببین ولی خداییش از اون چیزی که فکرشو میکردم آسان تره. بشکن اینور. آها بیا بشکن نمیخوره بیا. عالی. و یس دست فرمانت حرف نداشت. موفق شدی. عالی. البته با تو نه دست دشمن من بودی تو این چالش. نه به خدا نه داره میخوره. ماشین رو معاملش کنم امروز. الان مثلا من واقعا قلق ماشین اومده دستم. کدوم ماشین بیشتر دختر سوار کنه؟ شاسی بلند یا اسپورت؟ به نظر شما که این همه در ماشین تجربه داری؟ من که اصلا تجربه ندارم ولی شاسی بلند. این شاسی بلند جی با رولز رایس کالینه. یعنی مثلا با یه لامبو بری اینور یه جی باشه دختر میره سوار جی میشه. من که این تجربه رو نکردم نمیدونم ولی از اون حرفایی که میشنوم نکردم ولی جی واگن. حاج امید و حاج مهران برادران. مثلا از حرفایی که مثلا من میشنوم و اینا مثلا پارتنر عاشق جیه. خب مثلا عاشق من هر ماشینی بگم میگه نه بذار جی زیر پامون باشه. خیلی من دیدم مثلا رولز رایس کالینه مثلا چیزایی که زیاد جواب نمیدن بنتلی
کلی بنتایگا اینا با اینکه گرون‌ترن. البته امید اصلا نمیدونه. آره اینا رو نه من اصلا تو گوگل سرچ کردم. نه دیگه از مشتریام که میشنوم چت جی پی تی چت همین. الان حاضری جیو با تسلا عوض بکنی ماشین دیلی؟ بعد سر چی می‌خواین؟ راستشو بخواید نه. بستگی داره. نه ببین برای من ماشین باید قابلیت اینو داشته باشه که منو خیلی راحت از A برسونه به B و راحت باشم برای فیلم برداری اینا. بعد تسلا که خودم دارم راحتم چون که هزینه ماهانش هم کمتره. ببین این ماشین خب داشتیم حساب می‌کردیم. ماهی دست کم 400 یورو پول بیمه‌شه تو آلمان. ماهی 1000 یورو پول بنزینشه. خب میشه 2400. با خرج‌های جانبی بگو مثلا ماشین ماهی 3000 یورو واسط خرج برمی‌داره. اگه نقد پول ماشین رو داده باشی. اگه مثلا ماشین رو لیزینگ کرده باشی باز ماهی 3-4 تا پول لیزینگ ماهیانه ماشینه. ماهی 3000 تا ولی واسه اگه قسطی خریده باشی قسطش حداقل ما 1500. خب بعضی هستش میگم به جای اینکه مثلا پولمو بلاک بکنم 260 هزار یورو پول ماشین بدم من با این پول کار میکنم خرج ماشینم هم در میاد مثلا با 260 تا میگم ما 10 تا در میارم 3 تا پول لیزینگ ماشینو میدم. الان مثلا من با مثلا ماشین خودم هم خب خرجم از بس کمه که تا الان خرجش در اومده پولش در اومده. خرجش انقدر کمه که پولش در اومده؟ چه شکلی خرجش انقدر کمه که پولش در اومده؟ 2 سال دارم سوار این تسلا میشم. خب بعد بچه‌ها من 65000 تا اونو خریدم. 65000 اگه جی واگن می‌خریدم می‌هی 3000 تا هزینه می‌کردم. آره. تو 2 سال میشد چقدر 65000 تا. تو 24 ماه یا دیگه 72 تا. یعنی من پول یک تسلا رو 2 سال بعد خرج ماهانه ماشین می‌کردم و آره ولی اون خاطرهایی که با جی جمع می‌کردی تو این 2 سال نمیشه که مقایسه کرد با اونایی که منظور از خاطره دقیقاً چیه میشه توضیح بعد یه مثال بهت بزنم امید میگن که اگه می‌خوای یه ماشین بخری اول حساباتو چک بکن اگه پول 3 تا ماشین رو داشتی اون وقت اون ماشین رو بخری. مثلا میتونی بگی مثلا از کار میتونی ماشین بخری ولی از ماشین نمیتونی کار بخری. نکته دیگه هم که من خیلی دارم رعایت میکنم اینه که من مثلا دوست ندارم پولامو خرج بکنم یه ماشین بخرم و هر ماه بابت اون ماشین دوباره پول خرج کنم. دوست دارم پولامو خرج بیزنس بکنم که اون بیزنسه خرج ماشینی که من دارم سوار میشم و ماهانه برام در بیاره. آخه از یه حدی به بالا که در بیاری خب میخوای از پولت هم لذت ببری. همیشه نمیخوای فقط بیزنس کیس باشه واسط میخوای لذت ببری. من به اون حد رسیدم حتما خودت تشویق بکنی تشویقی باشه. دقیقاً به اون حد رسیدم 100% این کار انجام میدم ولی هنوز احساس نمیکنم به اون حد رسیدم. خب بعد چه اتفاقی واسه تو بیفته که به اون حد برسی؟ تو مگه الان ماهی 100,000 یورو از یوتیوب پول در نمیاری؟ نه. کجا میگه کلاهبردار در میاره. اول از همه یه ویلا برای مادرم باید بگیرم، دو یه ماشین برای داداشم. چه ماشینی تو ایران؟ یه ماشین خارجی تو ایران براش بگیرم. تو ایران مثلا به نظرم یه دونه بنز، مثلا بنز قدیمی هم اوکی تو ایران جوابه. عالی، باریکلا. به طرز فکر کردنت افتخار میکنم. کدوم ماشین بیشترین لذت رو بهت داده؟ بیشترین حال رو باهاش کردی؟ خب بیشترین خاطره ها رو با بوگاتی دارم. این بوگاتی اصلا یه ماشین خاطره انگیزی بوده برای شما. ببین دیگه ماشینیه که من مثلا باهاش 413 تا سرعت تو اتوبان رفتم. بعدش مثلا مسابقه گامبالو رفتم که مثلا با یه ماشینی که 4-5 میلیون پولشه 5000 کیلومتر تو یه هفته روندم. نردبون زدم، کلی استوری باهاش گرفتم. نردبون از همه معروف‌تر شد. یعنی اولین کسی تو دنیا که نردبون رفته زیر ماشین. آره دیگه، یعنی مثلا با اون ماشین من خیلی خاطره دارم. یعنی هیچ ماشین اون بوگاتی دیگه نمیشه. حتی یه بوگاتی دیگه هم بگیرم یه روزی اون ماشین نمیشه دیگه واسه. خب خدا رو شکر ما سالم رسیدیم. خدایا مرسی. نصب کرده بودم دیگه. نه میدونستم که بلدی. آره جون خدا. امید از خداش بود من تصادف کنم، نمیدونم چرا، ولی داشت مثلا راهنمای در نهایت دیگه میافتادی تو رو درباسی ماشین می‌خریدی دیگه. ایرانی بازیه دیگه. بچه‌ها این بود از ویدیو امروز. حتما برام توی کامنت ها نظراتتون رو راجع به مرسدس جی 63 بنویسید و کانال جدید من و امیدم حمایت کنید. هر هفته سعی می‌کنیم که تو اون ویدیو بهترین ماشینا رو براتون تست کنیم. ماشین بعدی هم که قراره تست کنیم حتما برام توی کامنت ها بنویسید. تا یه ویدیو دیگه بای. چقدر سرد میگی بای. دیگه آلمانی گود بای. گود بای. تا یه ویدیو دیگه گود بای.